خب وقتتون بخیر دوستان، ساعت 4 روز بکنم 6 تیره، درسته؟ 6 تیر ماه، 6 مرداد. اوف. ولی ماه مرداد واقعا برای من ماه مبارکی، حالا میگم بعدن دلایلش. خب و اینکه اگه خدا بخواد امروز آخرین جلسه‌مونه که دیگه فصل 7 رو تموم میکنیم و از جلسات بعدی میریم روال معمول، از انشالله از دهم شروع میکنیم اگر خدا بخواد. جان آره بچه ها، اگه کل درس ها رو ثبت نام کنین تخفیف دارین، خلاصه این سیستم های چی میگن تبلیغاتی و اسپانسری، بچه ها اگه کل درس ها رو ثبت نام کنین تخفیف دارید، دیگه زودتر بیاین ثبت نام کنین، طبیعتا این سری تحصیلاتی دارید، سریعتر بیاین ثبت نام کنین، خلاصه اینا رو بدونید دیگه. خیلی چیز جالبی میشه، در کل خیلی خوش میگذره و امسال رو میتونیم با هم تهی کنیم، کنکور 1400 رو میتونیم به بهترین نحو پشت سر بذاریم و من شماها رو انشالله سال آینده در کسوت دانشجو، حالا چه میتونین پزشک باشه، چه پرستار باشه، چه دندون پزشک باشه و چه رشته های دیگه، جایی که خیرتون توش هست و جایی که توش خوشحالین و جایی که توش به موفقیت میرسین ببینم. اوکی آقا، تولید مثل کجا رسیده بودیم؟ لقا. 2-3 سوال بچه ها پرسیدن جلسه قبل، یعنی دیروز، که من اسلایدا رو یه کمی عوض کردم، یه چیزای جالبی بهش اضافه کردم و میام الان اون سوالا رو جواب بدیم. یکیش بچه‌ها چی بود؟ آقا این که این اتصال سیتوپلاسمیه چیه که انقدر تو تستا مطرح میشه؟ خب بچه‌ها این شکل یکی از کتابای رفرنستونه. ببینید دیگه من اووگونیار اسپرماتوگونیار رو بالا نیوردم. اینا اسپرماتوسیت اولیه، اسپرماتوسیت ثانویه، اسپرماتیدها و اسپرماتوزوا، حالا همون اسپرم به زبون خودمون، و حالا اینها هم که اون باقی مانده سیتوپلاسم اسپرمن که شما بدونید بچه‌ها یکی از وظایف سلول‌های سرتولی همین هضم کردن اون اضافی سیتوپلاسم اسپرم هاست که بعد به تمایز پیدا کنن به اسپرم. خب ببینید بچه ها این اتصالات چیه؟ سیتوپلاسمی. اینها این اتصالات، کتاب شما خوب این اتصالات رو نشون نداده. چرا بچه ها این اتصالات وجود داره؟ کی به ذهنش میرسه؟ هیچ چیز تو دنیای خلقت بدون دلیل نیست. الان بچه ها این که شما اینجا این دارین درس منو گوش میدین بدون دلیل نیست، حتما یک پیشینه ای داره، یه دلیلی داره، یه خیری توش هست، حالا انشالله که باشه. این که الان اینا اتصالات سیتوپلاسمی دارن در بدن آقایون یه دلیلی داره. دلیلش فکر میکنید چیه؟ خانم خارکشان، خانم سادات سلیمانی، آقای ابراهیمی اگه هستی، شاگرد خودم هستش؟ امیرعلی داریم اونجا؟ الان نیومده. نیومده میاد. اومد رفت بیرون، اومد یه سری زد و رفت بیرون. آره بنده خدا. خب چی بچه‌ها فکر می‌کنید دلیل اتصالات؟ یکم فکر کنید. حفظ نکنید. یک کمی فکر کنید. یک ثانیه. 1001، 1002، 1003، 1004، 1005، 1006، 1007، 1008، 1009، 1010. 10 ثانیه صبر کردم که فکر کنیم، فکر نمی‌کنم جواب داده باشن بچه‌ها. برای اتصالات سیتوپلاسمی. بچه‌ها این اتصالات سیتوپلاسمی به این دلیله که این سلول‌ها همزمان با هم تمایز پیدا کنن. اینا سیتوپلاسمشون به اشتراک گذاشتن و مواد سیتوپلاسمی و اون پیام آورهای داخل سیتوپلاسم همگی با هم تقریبا یکی هستن. دلیلش هم اینه که سلول ها بتونن همراه هم تمایز پیدا کنن و این گروه سلول هایی که درست میشن با هم بشن اسپرم و از لوله های اسپرم ساز بیان بیرون و وارد اپیدیدین بشن و ماجراهای دیگر. یه سوال دیگه هم پرسیدم برای دفران، آخر کلاس بود، ساعت 9:30 اینا بود، گفتیم آقا دفران پرپیچ و خمه، گفتیم نه آقا دفران مثل این جاده چنارون خودمونه، یه مقداری پیچ و خمش کمه، لوله طولانی هست تقریبا، ولی خب اپیدیدین و لوله های اسپرمسال لوله های پرپیچ و خمی هستن.
و نکته بعدی اینه که تو کتابتون قید نکرده این که اون عمل وازکتومی که برای آقایون انجام میشه و اینها رو به لحاظ باروری دستخوش تغییر میکنه و آقایون دیگه بارور نخواهند بود بعد از عمل وازکتومی. وازکتومی همین بریدن دفرانه، دو تا دفرانا رو میبرن، دو سرشو گره میزنن. بنابراین ما ببین بچا اسپرم نکنید، نه اینجا کجا بودیم، آها نگاه کنید، این یه دفران، دفران بعدی هم اون وره دیگه، درسته؟ این از اینجا اسپرم خارج میشه، بعد مایه معنی اینجا بهش اضافه میشه. خب اینجاها رو میبرن، درست شد؟ یا مثلا اینجا رو از بیرون بدن، اصلا یک برش میزنن از بیرون وارد، این لوله رو میکشن، یه برش میزنن، این سر و اون سر رو به هم میدوزن. چه اتفاقی میفته؟ اسپرما اینجا بیرون نمیان، یعنی نمیان که بیان بخوان برن از میز راه بیرون. مایه‌ای که میاد بیرون در هر انزال چیه؟ فقط فروکتوز داره، مایه قلیایی داره، مایه روان کننده داره و حالا پروستاگلندین ها که کاری بهش نداره. خب چی میشه؟ بچه ها مرد بنابراین به صورت طبیعی انزال خودشو داره، مشکل نداره، فقط اون مایه خالی از سلولهای اسپرم هست، خالی از گامته. بنابراین چه اتفاقی میفته؟ دیگه بارور نیست مرد. آیا این عمل برگشت پذیره؟ بله، میتونن دوباره این دو سر رو به هم بدوزن و دوباره اسپرم ها خارج بشن. اسپرم های اتفاقی هم براشون نمیفته، اینجا میان و جذب لوله میشن دوباره. اوکی؟ این از این، این از عمل وازکتومی. یه عملی هم داریم توبکتومی برای خانوم ها که اون عمل برگشت پذیریش سخت تره و لوله های فالوپ رو یه عملی روش انجام میدن که حالا میدم یه مقدار سخت تر این عمل خانوم ها و طبیعتا با بیهوشی همراهه. چرا؟ چون که رحم خانوم ها داخل بدنشون هست ولی کیسه بیضه آقایون خارج بدنشون هست. اون عمل سرپاییه ولی عمل خانوم ها طبیعتا با بیهوشی همراهه. این از این. آقا دیگه رفتیم سراغ جراحی و خانم دکتر آقایون دکترای آینده، اونایی که میخوایم این اورولوژی بخونیم اینا رو در نظر داشته باشیم. خب یه مسئله دیگه هم بچه ها پرسیدین و اون هم جنس دیواره داخلی رحم بود یا آندومتر. آقا این، خب خانم سالات سلیمانی به من گفتن که، و خانم خارکشان فکر کنم، که آقا از اون شکل اول کتاب، اول گفتار دو فصل هفت که این ریز ریز کشیده دیواره رحم رو، آقا از اینجا معلومه این استوانه‌ایه. در صورتی که بچه‌ها معلوم نیست، چون اونجا سلول نشون نداده، به شما اونجا سلول نشون نداده، نمیشود از اون شکل برداشت کرد که ما دیواره داخلی رحممون این لایه داخلی چیه؟ این لایه داخلی جنسش استوانه‌ایه، مژک داره. میدونیم مژک داره، میدونیم مخاطه. مخاط چیه؟ بچه ها مخاط چیه؟ خانم سالات سلیمانی تعریف مخاط. نه، موسین اون ماده هست که سلولا ترشح میکنن، اون ماده مخاطیه. خود مخاط چیه؟ مخاط بافته پوششی، آفرین، بافت پوششی دارای ترشح. اینو میگن چی؟ مخاط. هر جا میگن مخاط، مخاط دهان، مخاط لوله گوارش، همشون ترشح دارن ماده، همه جای لوله گوارش ماده مخاطی ترشح میشه. هر جا که بافت پوششی ترشح داشته باشه بهش میگن مخاط. آقا دارای ترشح. حالا اینم یه سری ترشحات داره، اینو که میدونید. حالا این سلول ها بچه ها نگاه کنید، این سلول ها استوانه، یعنی نگاه کنید بچه ها این استوانه ای ها، ببینید اینا یه سری سلول ها بینش هستن، کاری نداری. این سلول ها استوانه ای مژک دارن، درسته؟ آقا این استوانه ای مژک دار، این شکل بافت رحمه، لایه داخلی، یعنی لایه آندومتر، دیواره داخلی رحم، همون جایی که جنین توش جایگزین میشه که حالا امروز راجبش صحبت میکنیم. اینو من بهتون میگم بچه ها،
اینو قلمچی بهتون میگه، کتاب چیزی راجبش ننوشته، کتاب ننوشته یک لایه بافت استوانه یه مژکدار، فقط کتاب یه شکل نشون داده. حتی تو اون شکل هم شما نمیتونین تشخیص بدین استوانه ایه، صرفا بعد بافتش رو نگاه کنین ببینین استوانه ایه، درسته؟ حتی تو شکلی که حالا میریم میبینیم جایگزینی اتفاق میفته، اون سلولایی که کشیده اصلا شبیه سلولای مکعبی هم، یعنی مربعی هستن سلولاش. به هر حال اینجوری نمیشه از شکل استنباط کرد، ولی درسته که اینجوری نمیشه استنباط کرد، اما دقت شما قابل تقدیره. و اینکه بچه‌ها حواستون به شکلای کتاب باشه، حالا یه جزوه‌ای داریم کار میکنیم با هم و انشالله آماده میشه تو مؤسسه که کل شکلای کتاب رو به صورت اصلی و رنگی تهیه کردم و زیرنویس و رونویس و نمیدونم نکاتش رو نوشتیم و انشالله این جزوه داره آماده میشه. دقت کنیم بچه‌ها، تست کنکور 98 از اون رگی که داخل کره چشم اومده بود و هیچی نه تو کپشن شکل اومده بود درجه بهش، نه تو متن کتاب، ولی پارسال کنکور ازش سوال اومده بود. اما بچه ها اگه شکل رو نگاه کنین، شکل کره چشم رو در فصل 2 کتابتون، میبینید قشنگ اون رگ چه اتفاقی براش میفته و میتونید استنباط کنین از اون شکل، اما از این شکل نمیتونین استنباط کنین. اما در هر صورت شما بدونین که استوانه مژک داره. جونم بله، خود مخاط که بافت پوششیه، زیر مخاط همیشه یه بافت پیوندی سست قرار داره دیگه. بله من گفتم مژک داره، ولی نگفته استوانه ایه. گفتم میدونید مژک داره، ولی شما نمیدونید استوانه ایه. ما سه نوع بافت پوششی داریم، درسته؟ سنگ فرشی و مکعبی و استوانه ای، هر کدومشون هم یک لایه و چند لایه. شما نمیتونید اینجا استنباط کنید که این بافت استوانه‌ایه، گرچه همه کتاب‌های کمک درسی نوشتن و بله اینم از کتاب بافت‌شناسی جان کویرا براتون آوردم که با چیه استوانه‌ایه، مژک‌دار. اینجا میتونید مطمئن باشید که استوانه‌ای مژک‌دار هست. اینجا بچه‌ها تو سبقت محل علمی صحبت کردن و اطمینان حاصل کردن از اون چیزای کتاب درسی گفته، ما میگیم آقا این علمیه، درست شد؟ اونی هم که علمی نباشه بهتون میگم، ولی شما باید حفظ کنید متاسفانه. خب آقا بریم جلوتر، بریم آقای مهندس. خب میریم بچه ها یه بار دیگه این تصویر، خب این تصویری که بهتون گفتم، آقا اولش چه اتفاق میفته در اول دوره؟ 7 روز اول دوره اینجاست. خب چرا این آها این اومده این و آها، آقا 7 روز اول دوره تا اینجاها تقریبا، خب چه اتفاقی میفته؟ خونریزی قاعدگی. چرا؟ چون استروژن پروژسترون خیلی کمه. آقا اینجا استروژن پروژسترون خیلی کمه. بعدش چه اتفاقی میفته؟ یه فولیکول شروع کرده رشد کردن و بالغ شدن، چه چیزی روش اثر گذاشته؟ FSH. FSH چرا بالاست اینجا؟ به خاطر اینکه استروژن پایینه. هر جا استروژن پایین باشه FSH بالاست، بجز یه جا، بجز زمان تخمک گذاری. استروژن بالاست، FSH و LH هم یهو میرن بالا. به جز این زمان دیگه هر جایی که استروژن پروژسترون حالا بالا باشن FSH LH پایینن، هر جا FSH LH بالا باشن استروژن پروژسترون پایینن، فیدبک منفی. خب چه اتفاقی میفته؟ فولیکول شروع میکنه رشد کردن، آقا رشد میکنه، رشد میکنه، استروژن رو میبره بالا. اینجا سلولای فولیکولی ترشح میکنن استروژن رو. استروژن که رفت بالا، از شدت افزایش FSH کاسته می شود و چی میشه؟ و FSH میاد پایین با فیدبک منفی. اینجا هم LH خیلی شیبش کمه بچه ها، نکنی شیبه، افزایش LH کمه. به اینجا که میرسه روز قبل تخمک گذاری، استروژن میره بالا، یهو LH و FSH با هم میرن بالا، مخصوصاً LH، مخصوصاً LH. آ چی میشه؟ تخمک گذاری، اووسیت ثانویه گذاری انجام میشه. البته اووسیت ثانویه با یه سلول دیگه میاد بیرون. خانم خارکشان با چه سلول دیگه میاد بیرون؟ اولین آره اولین گوچه جسم قطبی. خب پس 2 تا سلول میاد بیرون، البته بحث سلول جنسیه ها، وگرنه سلولای فولیکولی که همراهشون میان بیرون یه عده‌شون. خب بعد از این موقع دیگه استروژن پروژسترون که بالا نمیاد، بچا FSH LH دیگه اینجا پایینه.
چرا؟ به خاطر اینکه FSH LH اگه قرار باشه مدام بالا باشن، هی فولیکولای جدید، مخصوصا FSH فولیکولای جدید چی میشن، چه اتفاقی براشون میفته؟ شروع میکنن دوباره رشد کردن. یعنی اگه FSH بالا باشه، هی فولیکولای جدید رو تحریک میکنه که شروع کنن رشد کردن. خب این که نشد. بنابراین چه اتفاقی میفته؟ با فیدبک منفی FSH و LH میاد پایین نگه داشته میشه. استروژن پروژسترون، مخصوصا پروژسترون، دیواره رحم رو بیشتر رشد میده و ترشحش بیشتر میشه. تا یه زمانی بارداری اتفاق افتاد، HCG جسم زرد میمونه. اگه نه اتفاق نیفتاد، HCG ترشح نمیشه، HCG و جسم زرد تبدیل به جسم سفید میشه، استروژن پروژسترون میفته، FSH و LH میره بالا. این از این. آقا یه شک جانم، نه اگه بچه ها اونا که کنکوری داریم الان، فکر نمی کنم کنکوری اینجا داشته، کنکور 99 داریم؟ یعنی هست کسی که کنکوری 99 باشه؟ آره کسی که کنکوری 99، آره آقا کنکوری 99 نگاه کن دوست عزیزی که کنکوری 99 هی. ببین این نمودارا برای شما بود، نگاه کن اینجا FSH و LH یکی میشه، اینجا FSH و LH یکی میشه، استروژن پروژسترون جفتیشون چی؟ بعد از تخمک گذاری دو جا هستش که اینا شد میزانشون تو خون یکی میشه. اینا رو باید بلد باشین بچه ها، بچه های 99 دیگه چی باید بلد باشین؟ آقا کجا پروژسترون قله است، کجا استروژن قله است، اینجاها، کجا FSH LH قله است که مشخصه، اینجاها رو بچه ها به روز باید شما بلد باشید. چون روزای بچه های 99 یعنی کتاب بچه های قبلی 97 چیه؟ دقیق تره و این نمودارا رو داره. اما این برای بچه های کنکور 99، کنکور 1399 که انشالله اگه به تعویق نیفته و کرونا انشالله از بین بره و اینها، همه تون دعا کنید بچه ها واقعا. اما دوست چی؟ دعا نمی کنید بچه ها، چی کار دارین می کنید؟ دعا کنید بابا، یه دعا دوستان، همه چی دست خداست، واکسن هم دست خداست، دعا کنید یا واکسن یا خودش از بین بره. به هر حال ویروس ها یه سری اختصاصاتی دارن که دوستان گرامی. میریم بعدی. آقا این یه شکلیه که کتاب شما نیورده، من اینو براتون آوردم به خاطر اینکه یه کمی دستتون را بیفته. اما بچه همونی که گفتم ساده است، ناکنید قبل تخمک گذاری FSH و LH ترشح میشن، درسته؟ این FSH، این چی؟ LH. خب FSH و LH ترشح میشن، FSH رو فولیکول تاثیر میذاره، فولیکول شروع میکنه رشد کردن، فولیکول رشد میکنه، استروژن ترشح میکنه. استروژن دوستان ببینید خاصیت مهاری داره روی FSH، بیشتر روی FSH، درست شد؟ و FSH رو چیکار میکنه؟ ترشحش رو کم میکنه و یه مقداری هم روی اون هورمون آزاد کنندهی که از هیپوتالاموس ترشح میشه. این از این. البته خود تخمدان هم سلولاش هورمونی ترشح میکنه به نام اینهیبین که کاری نداریم، یک ماده است که میاد مهار میکنه تولید LH رو و FSH رو. خب آقا بنابراین اینجا FSH تولیدش مهار میشه، میشه LH ولی کم کم داره میره بالا. اینجا بیشتر مد نظر FSHه قبل تخمک گذاری. زمانی که تخمک گذاری میخواد اتفاق بیفته، فولیکول خیلی بزرگ شده، استروژن یهو زیاد میشه، روی هیپوفیز پیشین تأثیر میذاره، یک باره LH زیاد میشه. آقا افزایش یک باره LH اووسید ثانویه و اولی گویچه قطبی و تعداد سلولای فولیکولی به درون محوطه شکم رها میشن. خب این که اومد بیرون، بچه ها نگاه کنید یه چیزی ببینید، اینجا بچه های 99 نگاه کنید، چرا اینجا یه لحظه استروژن میاد پایین؟ چرا؟ علتش چیه؟ اومد بالا یا اومد پایین؟ به خاطر اینکه سلولای فولیکولی پاره میشن دیگه. ببینید فولیکولا پاره میشن، یه قسمت از سلولا از بین میره، فولیکوله پاره میشه، اون قسمت وسطش که اووسیت ثانویه است و اولین گوچه قطبی و یه سری سلولها و اون مایه، اینا میرن بیرون و با ما بقیه سلولهاش میشن جسم زرد. بنابراین یه مقداری کم شدن ترشح رو اینجا شما میبینید. خب اینجا بعدش دوباره فیدبک منفی، حالا جسم زرد، استروژن، پروژسترون، حالا کاری به اینهیبین نداریم، استروژن، پروژسترون ترشح میکنه، اینا باز حالت مهاری دارن روی LH و FSH و
هیپوتالاموس. اما بیشتر اینجا روی LH حالت مهاری دارن. البته اینجا LH اینهیبین هم روی FSH. آقا پس بنابراین هیچ چیز سختی نیست. همه جا فیدبک منفیه، فقط یه جا فیدبک مثبته. اتفاق خاصی نیفتاده. اینم عین آقایونه. فقط یه جا تو تخمک گذاری فیدبک مثبته. بقیه فیدبک منفی. تمومه؟ بریم چند تا تست بزنیم بعد بریم سراغ بحث لقا. بحث شیرین لقا. آقا آب. خب. سوال یک. در بدن یک زن سالم و بالغ چند مورد درباره هر یا اولا سالم و بالغ چند مورد درباره هر یاخته‌ای که در نیمه چرخه جنسی از تخمدان به درون حفره شکمی آزاد میشه؟ آقا هر یاخته‌ای که در نیمه چرخه جنسی آزاد میشه یعنی چی؟ یعنی اووسیت ثانویه، درسته؟ فولیکول، فولیکولی و جسم قطبی. تمام اینا میان بیرون دیگه. دقت کنید بچه‌ها، ببینید بشه هر یاخته ای. پس ما دیپلوید هم داریم اینجا، هاپلوید مضاعف هم داریم اینجا، اوکیه؟ خب آیا همه اینا در پی تقسیم نامساوی میان یاخته در تخمدان فرد تولید شدن؟ فولیکولی هم همینجور تقسیم نامساوی؟ نه، فولیکولی کاری به اینا نداره. پس این گزینه غلط. آیا همشون تحت شرایطی میتونن با اسپرم وارد اسپرم لقا انجام بدن؟ فولیکولی هم میتونه با اسپرم لقا انجام بده؟ خیر. غلط. آقا همشون در پی تقسیم میوز یک ایجاد شدن؟ نه. غلط. دقت کنیم همش برای سلولای فولیکولی غلط میشه. خب بعد از ایجاد رابطه بازخوردی مثبت بین هورمون‌های جنسی یعنی استروژن و پروژسترون و هیپوفیزی یعنی FSH و LH از تخمدان آزاد میشن. بله بچه‌ها، راستش یه گزینه میتونه درست باشه دیگه، چون 1 2 3 4 صفر مورد نداریم. پس گزینه آخر، مورد آخر درست هست، میشه چی؟ گزینه 1. خب میریم تست بعدی. بچه ساده بود؟ خیلی ساده است اینا. اصلا تست های تولید مثل کلن به خاطر این بچه این احاطه به مطلب داشتن، یعنی شما فصل رو بخونید کلن و با کلاس ها همراه باشید، حتی بدون کتاب کمک درسی فقط با زدن تست میتونید، باورتون نمیشه میتونید رتبه بشید دوستان، باورتون نمیشه ولی میتونید رتبه بشید همه تون، تک تکتون. در انسان همه یاخته‌هایی که در طی مراحل تخمک‌زایی و با تقسیم نامساوی سیتوپلاسم به وجود اومدن، خب، و در رشد و نمو جنین فاقد نقشن. این یعنی چی؟ این یعنی من کدوما را دارم در نظر میگیرم؟ یعنی چی؟ کدوما؟ یعنی دارم میگم اولین جسم قطبی و چی؟ دومین جسم قطبی. آه فعالن اینا؟ نه اینجا اوستی ثانویه منظور. آها جسمای قطبی، چون نوشته نقش ندارن. خب آقا جسمای قطبی از نظر فلان به یکدیگر شباهت و از نظر فلان به یکدیگر تفاوت دارن. خب بیم ببینیم این اولین جسم قطبی، بچه این اولین جسم قطبی، اینم دومین جسم قطبی. خب اولین جسم قطبی ان کروموزومی دیگه، درسته؟ N23 هست. خب مضاعفه. دومین جسم قطبی چی؟ اونم N23 ولی چیه؟ غیر مضاعف کروموزوماش. این از این. آقا این چند تا سانترومر داره؟ 23 تا. اون یکی چند تا سانترومر داره؟ 23 تا. این یکی چند تا دی ان ای داره؟ 46 تا. این چند تا دی ان ای داره؟ 23 تا. اینا رو با خودتون قبل از این کلن تست رو حل کنید بچه ها، با خودتون اینجا کار کنید، خودتون تحلیل کنید، بعدن بیاین تست رو حل کنید. اینم امکان پذیره، نه سر جلسه امتحان، جلسه که دارین آموزشی تست میزنید. خب از نظر داشتن فامتنهای همتا، آقا مگه اصلا اولین و دومین جسم قطبی همتا دارن؟ کروموزوم همتا کیا؟ کروموزوم همتا دارن
فقط چی؟ اووسیت اولیه، فقط اسپرماتوسیت اولیه. اووگونی و اسپرماتوگونی هم دارم. منظورم اینه که تو اون سیستم، توی بدن یک خانوم که بالغ شده، یعنی جنین نیست که دیگه ما اووگونی نداریم. خب پس این که هیچ، آقا فامتن همتا ندارن اصلا. تمام. گزینه دو، از نظر مقدار دی ان ای هسته با هم شباهت دارن. این مضاعفه، 46 تا دی ان ای داره، این 23 تا دی ان ای داره. گزینه دو هم غلط. از نظر اینا دیگه بررسی نمی‌کنیم بچه‌ها، دیگه هم یکی کافیه. از نظر تعداد سانترومرهای موجود در هسته به هم شباهت دارن. این چند تا سانترومر داره؟ چند تا داره؟ 23 تا. این چند تا سانترومر داره؟ 23 تا. خب و از نظر محل به وجود اومدن چی دارن؟ تفاوت دارن. جسم قطبی اول کجا به وجود میاد؟ داخل تخمدان، درسته؟ جسم قطبی دوم کجا به وجود میاد بچه ها؟ زمانی که اووسیت ثانویه تقسیم میوز خودش رو، میوز دوی خودش رو کامل میکنه، درسته؟ بیرون تخمدان. بنابراین از نظر محل به وجود اومدن با یکدیگر تفاوت دارن. میشه گزینه 3. اوکیه؟ 3 گفتن بچه ها؟ باریکالله. خانم صادق سلیمانی گفته بود؟ واقعا بچه ها باریکالله، ممنون. حالا نگین این ناسونه ها، گرچه اینا متوسطه روی بالاست. اما چی؟ گزینه 4. چشم. از نظر تعداد میانک ها با هم شباهت دارن، درسته؟ بله درسته. اما از نظر عدد کروموزومی با هم تفاوت دارن؟ نه. عدد کروموزومی این 23، عدد کروموزومی اینم 23. N23 N23. اون یکی مضاعف، این یکی غیر مضاعف. به همین راحتی. آقای مهندسی شما پلیمرز رو کلا یاد گرفتین دیگه. ما فقط آره دیگه میتونیم از 1400 99 هم به نظر من ایشون میتونه، چون ایشون که ماشاءالله وارد. خب پوکرشون یادت نرفته. خب آقا این یه مقداری تستش، حالا قلمچی، ولی من آوردم براتون که این مقداری با این تست، با سیستم این تست هم آشنا بشین بچه ها. در یک زن بالغ و سالم، آقا باز میگه بالغ و سالم، دقت کنید دیگه بچه ها، چند بار گفتیم اینو بهتون، هر اووسیتی که ممکنه در فلان جا دیده بشه به طور حد فلان خاصیت رو داره یا نداره. آقا هر اووسیتی که ممکنه تو لوله رحمی دیده بشود دارای کروموزوم های تک کروماتیدی است. نه دیگه، اووسیت ثانویه وقتی میاد کروموزوم دو کروماتیدی داره، درسته؟ درسته یا نه؟ باز گزینه یک نه، غلط. هر اووسیتی که ممکنه درون رحم، بریم سه، چون گزینه دو درسته. گزینه سه، هر اووسیتی که ممکنه در قده جنسی یافت بشه، چه اووسیت هایی داره میگه؟ اووسیت اولیه و اووسیت ثانویه. آقا همشون تقسیم میوز یک خودشون رو پایان نرسوندن، چرا دیگه؟ اووسیت ثانویه ای که داره میاد تقسیم میوز یکش رو تموم میکنه و خارج میشه. خب این سه غلط. 4، هر اووسیتی که ممکنه در محل ورود اسپرم دیده بشه آیا به زودی تقسیم میوز یک خودش رو کامل میکنه؟ نه خیر، آقای میاد پایین ممکنه بخواد دفع بشه. اصلا این تقسیم اولا که نوشته میوز یک، میوز یک یعنی چی؟ یعنی که قبلا تقسیم میوز خودش رو کامل کرده، درسته؟ اووسیت ثانویه قبلا تقسیم میوز خودش رو، میوز یک خودش رو کامل کرده، به زودی اشتباه است. بنابراین میشه گزینه 2. آقا هر اووسیتی که ممکنه درون رحم دیده بشه، اووسیت بچه ها دیگه یعنی از لوله های رحم هم رد شده، هر اووسیت که از لوله های رحم رد شه، از محل اصلی لقاح رد بشه، بنابراین دیگه با هیچگاه با یاخته جنسی نر لقاح نداشته. حالا بماند که ممکن است آیا محل طبیعی لقاح در قسمت، یه قسمتی هست به نام آمپول لوله فالوپ بهش میگن، یا آمپول رحمی بهش میگن، و در اونجا کتابتون نشون داده لقاح انجام میشه، بر طبق کتابتون لقاح اونجا انجام میشه. بنابراین میشه گزینه 2.
درسته؟ میریم تست بعدی. آقا آب. خب ببخشید بچه های لفه آتامسه دیگه من اذیت داره میکنه. آقا در انسان یه توده یاخته یه بیشکل به وجود اومده از لقاح اسپرم با نوعی یاخته، پس از مدتی از بدن دفع میشه. در مورد این یاخته، کدوم یاخته؟ جسم قطبی اول، جسم قطبی دوم؟ چون توده بیشکل ایجاد شده، تخم که ایجاد نشده. آقا اینا برخلاف اووسیت، یعنی اینجا داره چی میگه؟ در مورد این یاخته چیه؟ جسم قطبی یا گویچه قطبی، جسم قطبی. در مورد این یاخته برخلاف اووسیت اولیه، تو اون فامینک های خواهری در محل سانترون به یکدیگر متصلن. چرا برخلاف؟ حداقل جسم قطبی اولو که میدونیم فامینک خواهری به هم متصلن. خب این از این غلط. نسبت به یاخته تخمک دوتاشون مقدار سیتوپلاسم اندامک های کمتری درون خودش داره. بله بچه ها این خیلی واضحه، با تقسیم نامساوی سیتوپلاسم مقدار اندامک و سیتوپلاسم کمتری داره، پس گزینه دو. آقا سه و چار، همانند اووگونی درون غدد جنسی یک زن بالغ، زن بالغ درون غدد جنسیش اووگونی نداره، درسته؟ پس اینجا غلط میشه. برخلاف اووسیت ثانویه در پی تشکیل کمربند پروتئینی در وسط یاخته، کمربند پروتئینی در تقسیم سیتوپلاسم نامساوی در وسط یاخته ایجاد نمیشود. اینم غلط. پس گزینه دو. میریم بعدی بچه. یک کمی تست یک کوچولو قدیمی تریه ولی تغییرش دادن و تست جالبی شده. آقا کدوم عبارت نادرسته با تغییر؟ خب یک، راجب LH، هورمون LH که هورمون جنسی نیست، LH روی فولیکول گیرنده داره؟ بله روی فولیکول گیرنده داره، درست. پس این درست. خب آقا LH در هفته اول یک دوره جنسی غلظتش در خون با شیب کم روبه افزایش در نیمه اول. آقا از کجا میگیم؟ از اینجا LH با شیب کم رو به افزایش. البته متن، از متن کتابتون هم میتونید همچین برداشتی داشته باشین بچه‌ها، ولی یه مقدار این تستا دیگه برای بچهای کنکوری 99 ها، بچهای 1400 شاید این مدل تست ها رو کلا کمتر داشته باشن چون اون نمودارا رو ندارید شما. خب یادم باشه بچه‌ها یه نکته بهتون بگم همین الان بعد از این تست. پس کدوم نادرسته؟ همین گزینه دو. فعالیت ترشحی یاخت‌های جسم زرد رو افزایش میده. بله LH اصلا اسمش اینه، لوتینایزینگ هورمون، هورمونی که رو جسم زرد اثر میکنه و فعالیت ترشحی یعنی ترشح استروژن پروژسترون افزایش میده. قبل از تخمک گذاری مقدارش در خون به دلیل خودتنظیمی مثبت افزایش میابد. بله درسته، LH میره بالا، تخمک گذاری بعدش انجام میشه. یه دونه دیگه مونده و چیکار کنیم الان؟ بله هر دو جسم قطبی میتونن با اسپرم لقاح بدن. آره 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 بچه ها، چون یه مقدار طول میکشه سوالا یه کمی تحمل کنید، چون من صحبت هم تمام میشه بعد آقای مهندس زحمت میکشن سوال شما رو من میگم و من جواب میدم. اوکی؟ درسته بچه، خود جسم قطبی اول هم دقت کنید، خود جسم قطبی اول هم ممکنه تقسیم بشه دیگه، خود جسم قطبی اول ممکنه خودش تقسیم میوزش رو کامل کنه و بشه جسمای قطبی دوم، و خود اووسید ثانوی هم باز تقسیم میوز دو خودش کامل کنه میشه یه جسم قطبی دوم و چی؟ باز اون تخمک که اگه اسپرم بهش برخورد کنه البته اووسید ثانوی میوز دو خودش رو کامل میکنه و این به لحاظ علمی کاملا درست هست. آقا آخرین سوال تمام. به لحاظ به طور معمول با پایان قاعدگی، یعنی با پایان خونریزی ماهیانه، اون 7 روز اول، تقریبا 7 روز، این هفته اول، آقا به طور معمول با پایان قاعدگی
به معنی اینکه تموم شد آیا تخمک گذاری انجام میشه؟ خب حد اکثر میزان LA سبب تولید تخمک میشود و تا غلط داره، هم اونجا اتفاق نمیفته هم اینکه تولید تخمک انجام نمیشه. این از آقا با پایان قاعدگی دیواره رحم ریزش پیدا میکنه. نه دیگه قاعدگی تموم شد دیگه، قاعدگی یعنی که دیواره رحم ریزش پیدا کرده، الان داره دیواره رحم رشد پیدا میکنه. اینم غلط. میزان ترشح استروژن پروژسترون کاهش پیدا میکنه. نه خیر، کم کم میزان ترشح حداقل استروژن چیکار میکنه؟ افزایش پیدا میکنه. این از این. بله با پایان قاعدگی FSH با تاثیر بر فولیکول سبب تولید هورمون استرویدی میشه. کدوم هورمون استرویدی؟ استروژن. گزینه 4. این از این. خب بچه یک چند ثانیه استراحت کنیم، من یک لیوان آب من برم آقای مهندسی زحمت میکشه اینا من حالا اگه میخوایم بشینیم خودم برم زوم نمیشه دیگه دستتون دارم. آقای من متشکرم. من آقا و خانم میریم سراغ رشد و نمو جنین. آخه خب به شدت متشکرم، ممنونم، عالی. من قبلش قهوه خوردم واسه همین. آها یه صحبتی داشتم با اتون بچه، یه صحبت دوستانه. این با عینک منو اذیت میکنه، یه لحظه من عینکمو در بیارم. آخه این هدمیکا یه مهندس ما رو عینک. خب بچه یه صحبت دوستانه با اتون داشتم. خدا وکیلی اگه دیدید کتاب کمک درسی داره خارج از کتاب مسائلی رو مطرح میکنه، اونا رو بریزین دور. نه که کل کتاب رو بریزین دور، اون قسمتش رو نخونید. آقایون و خانوم ها در کنکور 98 به بعد، یعنی از سال 10-11-12 دوستان اصلا تست عددی شما ندارید، درست؟ این که حالا اینجا تو تست ها میگین تعداد سانتروم اینا مفهومیه، ولی تست عددی یعنی چی؟ مثلا آمار و احتمال توی سیستم ژنتیک که با هم تو فصل 3 سال 12 کار میکنیم انشالله، یا چی؟ یا حتی من میگم این حجمای تنفسی، گرچه من حالا این گوشه کنار بگم حجمای تنفسی رو صرفا یاد بگیرید، اما بچه ها تست عددی، فرمولی، محاسباتی، فرمول شیمیایی اصلا تو کنکور شما تو زیست شناسی نمیاد، تست توصیفیه. خب یا اینکه این نموداره دیگه الان برای سال 1400 حذف شده، حالا این کتاب کمک درسی ما دوباره همین نموداره رو اوورد و بررسی کرد آقا کجا استروژن پروژسترون یکی میشه، کجا الش با FSH یکی میشه، اصلا به شما تو کنکور شما نمیاد، نگران نشید. این یه نکته. نکته دوم، آقا ما دو تا سه تا کتاب داریم که معمولا این اواخر چاپ میشن و کنکورای نظام قدیم رو و همین کنکور 98 رو میان به صورت جامع، آزمون جامع تو کتاباشون میذارن. یکیش گاج فکر کنم دور دنیا در 24 ساعته همچین چیزیه، در 8 ساعت 24 ساعت چقدر، و یکیش هم چند کنکور خیلی سبز، این دوتا معروفن و کتابای قلمچی. خب اینا همشون اومدن کنکورای سال مثلا 90-91 یا 92 به بعد رو اومدن، حالا بعضی از تستا رو با تغییر به خاطر اینکه همسان بشه با کتابای شما گذاشتن، ولی بعضیشون بچه ها اشتباهاتی کردن، تستایی گذاشتن که اصلا مثلا بیماری تالاسمی تو کتاب 12 شما ها نیست، ولی من دیدم توی یکی از تستا مطرح شده بود. خب دانش آموز میبینه میگه آقا اصلا تالاسمی کجاست، من که اصلا نمیدونم همچین بیماری وجود داره، یا ممکنه تو بیشتر بدانید باشه که اصلا ازش تست نمیاد. واسه همین چک کنید بچه ها، اگه چیزی واقعا تو کتاب شما نیومده، اینم با تبحر شماست دیگه، هرچی که دارین میخونین اگه یه چیزی تو کتاب شما نیومده اصلا کلا بذارید کنار اون تستو و خودتون رو درگیر نکنید. و من پیشنهادم اینه که کلا پیشنهاد بنده اینه که کتاب چند کنکور خیلی سبز رو مطالعه کنید، نه من دخیلم درش، نه بخوام تبلیغ کنم، ولی اون رو دیدم بهتره کتاباش تا کتابای حالا کانون و کتاب گاج. آقا بریم سراغ لقاح. لقاح اینجا تو انسان بررسی کرده، خود تو جانوران دیگه هم وجود داره طبیعتاً دیگه، بعدا میگیم آقا لقاح خارجیه، داخلیه و اتفاقاتی که در اون حالا جانداران میفته. آقا انسان
چه اتفاقی میفته؟ اسپرم حرکت میکنه میاد تو رحم، لایه ها رو کنار میزنه و بالاخره اون مایع قلیاییشون محیط اسیدی رو خنسا میکنه و میاد میرسه به لوله رحم. میرسه به لوله رحم، اونجا یه اووسیت ثانوی است. این اووسیت ثانویه به اضافه سلول های باقی مانده فولیکولی. این چیه بچه ها؟ اینا فولیکولان، اینا فولیکول، یاخته های فولیکولی یا انبانکی، یاخته فولیکولی، درسته؟ خب این چیه بچه ها؟ این یک لایه ژله‌ای هست، این از این، و این یکی، این لایه قشای پلاسمایی سلوله، این از این. حالا آقا اسپرم میاد در هر انزال، دوستان اینو بدونید، در هر انزال تقریبا 3 میلی لیتر مایع معنی از بدن مرد خارج میشه، 3 میلی لیتر. تقریبا اگه بگیم هر میلی لیترش بین 60 میلیون تا 70 میلیون اسپرم داشته باشه، به صورت استاندارد که نه، چیزیه که الان هست، تقریبا در هر انزال 200 میلیون اسپرم از بدن مرد خارج میشه، 200 میلیون اسپرم، که این میزان در گذشته ها بیشتر بوده، گویا زندگی صنعتی و زندگی امروزی و حالا نمیدونم سیستم خیلی مدر از تعداد اسپرم چیکار کرده؟ کاسته. و حالا آقا این تعداد از اگه تعدادی کمتر باشه، مثلا از هر میلی لیتر مثلا از 60 میلیون کمتر باشه چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ طرف ممکنه اون باروریش کم باشه، و اگه مثلا در هر میلی لیتر از 30-35 میلیون هم کمتر باشه، دیگه طرف عقیم هست به لحاظ باروری. پس بچه یه اسپرم برای لقاح کافیه، درسته؟ یک اسپرم برای لقاح کافیه، اما حلوش 200-300 میلیون اسپرم خارج میشه. خب آقا این مقدار وارد میشن، تعداد کمی میرسن به اون لوله رحم، یه عده کمیشون دور این اووسیت ثانویه جمع میشن. اوکی؟ خب دور اووسیت ثانویه جمع میشن، یه دونش موفق میشه بچه ها خودشو اینجوری شنا میکنه، این سلول های فولیکولی رو میزنه کنار. خب آقا همین هین که داره سلول های فولیکولی رو میزنه کنار، مرحله اوله این میزنه کنار، آقا تو همین هین کیسه آکروزوم پاره میشه. بچه ها براتون ننوشتم که شما خودتون مرور کنید، کیسه آکروزوم پاره میشه، آنزیم هایی میریزه بیرون که این لایه چی؟ لایه ژله‌ای رو چه کار کنه؟ این لایه ژله‌ای رو هضمش کنه. خب لایه ژله‌ای رو هضم که کرد، قشاع اسپر و قشاع اووسیت ثانویه با هم برخورد میکنن. دوستان برخورد قشاع اسپر و قشاع اووسیت ثانویه آغاز فرایند لقاح، آغاز لقاح. این از این، دقت کنید توی این مرحله سوم. در مرحله چهارم آقا اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا این برخورده باعث میشود یه سری وزیکول ها یا ریز کیسه ها که زیر قشای پلاسمایی و اووسیت ثانویه هستن، اینا بیان به صورت اگزوسیتوز یا برونرانی موادی رو آزاد کنن به این قشای با روی قشای اووسیت ثانویه، قشا منظور اون روی اون لایه ژله‌ایه، و سدی ایجاد کنن بچه‌ها به نام جدار لقاحی. این جدار لقاحی باعث میشه که اسپرمای دیگه خدا نگهدار نتونن وارد بشن. پس از پلی اسپرمی یا چند اسپرمی چی کار میکنه؟ جلوگیری میکنه. خب بعدش چی میشه؟ این هسته اسپرم میاد داخل، به محض اینکه اومد داخل چه اتفاقی میفته؟ هسته یا اووسیت ثانویه هم میوز دور رو کامل میکنه و میشه چی میشه؟ میشه اووتید یا تخمک، با هم اینها ادغام میشن و میشن سلول تخم دو ان. آخه به سلامتی.
چی شد؟ به سلامتی یک نوزاد، نوزاد که نمیشه گفت، تخم اینجا تشکیل میشه. بچه ها یه چیز جالب، همین فرایند لقاح، همین فرایند لقاح که الان براتون تقریبا ظرف 5 دقیقه توضیح دادم، خودش چندین فصل کتاب‌های زیستشناسی تکوینی هست. چه اتفاقی میفته اینجا دقیقاً؟ چه آنزیم‌هایی آزاد میشن؟ در چه لحظه‌ای این اتفاقات میفته؟ چی جذب میکنه اسپرما رو؟ اصلا چرا اینقدر اسپرم وجود داره؟ و مسائل دیگه، و اینکه آقا لقاح در جانوران دیگه چه جوریه؟ مثلا در توتیا چه جوریه؟ در اردک چه جوریه؟ در قورباغه، مهرداران، بیمهرگان؟ درست شد؟ پس سیستم پیچیده ایه، خیلی هم سیستم جالبیه، بسیار بسیار جالب. آقا این از لقا تمام. خب برید بچه ها، اینا یاخته هایی دو اینن ها، دقت کنید، این هم یاخته انکروموزومی هن. حواستون به این یاخته ها باشه، وقتی تو تست ها میگن هر یاخته ای هر یاخته ای یه کرمی دارن. ببخشید البته از اوان پشت سر هم مسخایی میکنید. خب آها، چه شکل جالبیه این. واقعا به کتاب درسی تبریک میگم برای انتخاب همچین شکلی، از کتاب فکر کنم بیولوژی داینامیک فریمن باشه. خب آقا این شکل بسیار جذابی از مراحل اولیه تقسیم تخم، حدوداً 36 ساعت بعد از لقاح، حدوداً 36 ساعت بعد از لقاح. بچه لقاح کجاست؟ اینجا لقاح، اینها کجا؟ در لوله فالوپ. چجوری شده؟ ماجراش این شده، اووسیت ثانویه با این یاخ، با این شکل شیپور مانند لوله فالوپ مکشی کشیده شده، اومده تو لوله، اسپرم هم از این ناحیه اومده، اینجا اومدن با هم لقا کردن، حالا شده سلول تخم. اول سلول تخم همون اول تقسیم میشه؟ نه، 36 ساعت طول میکشه. بعدش تقسیماتش شروع میکنه. این لایه لایه ژله‌ایه بچه‌ها، همون لایه ژله‌ایه. خب دقت کنید آقا، تقسیماتش شروع میکنه، میشه میتوزا، میتوز، میوز که نمیکنه، میتوز. میتوز به صورتی که رشد نمیکنن سلولا، اندازه سلولا بزرگ نمیشه، بنابراین تو همین قشا و این لایه ژله‌ایه اینا باقی میمونن. بچه‌ها دو یاخته‌ای، چهار یاخته‌ای، هشت یاخته‌ای، 16 یاخته‌ای، درسته 32 همینجوری دو به توانه میرن بالا تا به یه توپ پر از سلولی تبدیل میشن به نام مورولا. اصلا آقا مورولا در زبان لاتین معنای توته، توتمانند، برای همین کتاب دوازدهمتون فارسیش نوشته بود توتاله، بعد اونو حذفش کرد، حالا من اینجا می‌نویسم توتاله. خب ولی خب حذف کرده فعلا، اعتراضات که آقا چیه توتاله، ولی همینه ترجمه مورولاست. خب آقا این مورولا میاد میاد میاد، نها کنید بچه ها، حرکت میکنه با این حالت مکشیه، حرکت میکنه، میاد میاد، نها کنید این قسمت هم بچه ها، این قشاع ژله یا اون لایه ژله، نگیم قشاع بهتره، لایه ژله پاره میشه و این سلول های زیاد داخل مورولا یه بخشیشون میرن به کناری، توده سلولی درونی رو درست میکنن، یه بخش دیگرش هم میرن دور و لایه تروفوبلاست رو درست میکنن، این رو میگن بلاستوسیست. و یه حفره هم داخلش پر از مایع تولید میشه به نام حفره بلاستوسیست، به این مرحله میگن بلاستولا، که کتاب شما کاری بهش نداره. حالا دیگه چقدر جالبه. خب این داره میاد بچه ها، چه اتفاقی میفته؟ آقا جایگزینی، یعنی این بلاستوسیس میاد داخل آندومتر خودشو جا میکنه، آندومتر رو هضم میکنه، تو اون قسمت خودش رو جا میکنه، بهش میگن جایگزینی. آقا بریم به اسلاید بعد که وقت نداریم. بچه ها سوال ندارن؟
این وریش کردم بچه این اسلاید رو. نه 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 بیشتر داره مورولا، یه توپ سلولی بیشتر داره. ولی بچه ها نیا کنید چیز اضافه، آقا اصلا 32 64 چیز اضافه یاد نگیرید. چرا میخواین چیز اضافه یاد بگیرید؟ چون شمردین نخه. خب آره آره روی جاله در اصل خود لایه ژله‌ای رو توش یه جدار لقاهی، توش یه جدار لقاهی تشکیل میده. اینجوری بگید زونا پلاس پلوسیدا بچه ها بهش میگن، اون لایه ژله‌ای روش میگن زونا پلوسیدا. اگه اجا دیدید یه وقت باز دوباره شما که کمک درسی خارج درس زیاد سر و کلتون میجنبه، خوبه اتفاقا، بد نیست. به جایی که جای دیگه برید اونجا برید اتفاقا خوبه، برید چیزای دیگه رو بخونید خارج کتاب ولی یاد بگیرید به لحاظ علمی. آقا این شکل خود کتاب من اینوریش کردم بچه‌ها، عمودیه افقیش کردم ولی انگلیسیاشو بر نداشتم به خاطر اینکه شما همین مقدار یاد بگیرید. حالا اینکه برعکسه، همین که یه مقدار با اشکال اصلی هم اومده چی میشه چی میگن آشنا بشید. آقا این از این چیه؟ همین بلاستوسیست اینجا در روز ششم تا هفتم بعد از لقا، روز ششم تا هفتم بعد از لقا، خب همینجوری بدونید، میاد میچسبه به دیواره داخلی رنگ. نکنید بچه این دیواره داخلی نم سلولاش، اوکی؟ ببینید اصلا معلوم نیست استوانهی مکعبیه چیه، به هر حال استوانهی و یه سری سلولا هم بینامینش داره. آقا میاد میچسبه اینجا، این لایه تروفوبلاست آنزیم هایی ترشح میکنه و این دی آندومتر رو هضم میکنه. اینجا هضم آندومتر بچه ها دقت کنی؟ درست شد؟ اینم توده یاخته‌ایه درونیه. خب این تروفوبلاست چی کار میکنه؟ این تروفوبلاست بعداً در تشکیل چی؟ بعداً تبدیل به چی میشه؟ خانم سارا سلیمانی تروفوبلاست بعداً تبدیل به چی میشه؟ بگید ببینیم. آره دیگه بابا بالاخره کوریون. بله، برون شامه جنین یا کوریون. بهتر بگین کوریون که با درون شامه برون شامه اون قلب قاطی نشه. آقا در تشکیل کوریون، کوریون یکی از پرده های حفاظت کننده جنینه، یکی دیگه از پرده های حفاظت کننده جنین، یکی دیگه شون آمنیونه یا درون شامه جنین. درست شد؟ این آمنیون. آره آره قرمز بهتر اتفاق. باز قرمز شد، همه جا قرمز. آقا این چیه؟ چیه؟ آمنیون یا درون شامه جنین. این چیه بچه ها؟ این کوریون. نا دو بکشم برای تو. آه. این کوریون. خب کوریون درست شد؟ کوریون چیکار میکنه بچه ها؟ کوریون بعدن همراه یه سری قسمت های رحم میاد اندامی رو درست میکنه به نام جفت که بعد تو اسلاید های بعدی نشونتون میدم. جفت رابطه تغذیه بین مادر و جنین هست، در همه جانوران نه، در پستانداران، در همه پستانداران نه، در پستانداران جفتدار یعنی ماها، یعنی خرس، گوسفند، گاو، پلنگ، اینا پستانداران جفتدار هستن که بعدا راجع به صحبت میکنیم. شتر، گاو، پلنگ، سه تا جفت داره اون شتر، گاو، پلنگ. جام کدوم جسم قطبی؟ کدوم جسم قطبی؟ عزیز دلم جسم قطبی یک یا دو؟ گرچه تفاوت دارن با هم ولی جسم قطبی کلن یه سلول N کروموزومیه 23، N مساوی 23. جسم قطبی یک کروموزوم مضاعف دارد، دو کروماتیدی کروموزوماش. جسم قطبی دو تک کروماتیدی کروموزوماش. این از این. نکته دوم، جسمای قطبی ممکنه با اسپرم لقاح کنن ولی یه توده بیشکل ایجاد میکنن و دفع میشن. در صورتی که لقا هم نکنن باز هم کلن از بین میرن جسمای قطبی. جسمای قطبی صرفاً برای این درست میشن که تقسیم، یعنی تخمک زایی تقسیم هستش به صورت درست انجام بشه. درسته تقسیم سیتوپلازمش نامساویه ولی تقسیم کروموزومیش که باید درست باشه دیگه، یعنی به این ور مثلا 23 تا برسه، به این ورم به این هستم 23 تا، بنابراین جسمای قطبی درست میشه. این از این. اوکی کی پرسیده بود آقای مهندس؟
آها اوکی. خوشبختم تا حالا فکر کنم سوال این همه جلسه خانم شیدا خانم شما تا حالا سوال نکرده بودین. خب آها بچه‌ها این توده درونی تبدیل میشه به لایه‌های زاینده جنین. دقت میکنین بچه‌ها؟ این آبی و قرمز و زرد لایه‌های زاینده جنینن. خب اینجا بچه‌ها براتون مینویسم که آقا فردا یه پوزی هم بدید بگید لایه‌های زاینده جنین اسمشون چیه. ولی کتابتون اسمشو نیورده. شما صرفاً همونجوری که نشستید به قول استاد شاکر اینا باد کولر بهتون میخوره اینا هم گوش بدید. بچه‌ها رنگ آبی لایه اینجوری ننویسم که آها رنگ آبی لایه اکتودرم، رنگ قرمز لایه میانی یا مزودرم و رنگ زرد لایه آندودرم. به اینا میگن لایه‌های زاینده جنینی. هر کدوم از این لایه‌ها قسمت‌هایی از بدن ما رو به وجود میارن که دیگه مهم نیست کدوم قسمت‌ها، دیگه برای شما مهم نیست، فقط اسماشون هم، البته اسماشون هم مهم نیست ولی بدون. خب نگاه کنید بچه‌ها یه چیز جالب، رنگاشون هم مشخص شده است توی متون علمی. یعنی هر جا شما توی لایه‌های زاینده جنینی رنگ زرد دیدید نشانه لایه آندودرمه، هر جا رنگ قرمز دیدید نشانه لایه میانی یا مزودرمه، هر جا که لایه آبی رنگ دیدید نشانه اکتودرمه. پس پرسپولیس مزودرم، استقلال چی؟ اکتودرم. اینم میتونید اینجوری حفظ کنید. اینم بچه ها پرزهای کوریونی یا پرزهای برونشامه جنین که اینا میرن بعدن اندام چی رو درست میکنن؟ اندامی به نام جفت رو درست میکنن که جفت شکلای مختلف داره در پستانداران جفت دار. جفت انسان جفت قرصی هست، یعنی شکل قرص. میریم آقا؟ آها یه مبحث جالبی هم بچه ها اینجا داریم به نام دوقلوزایی. خیلی مبحث جالب و بامزهیه. آقا اگه دو تا اسپرم همزمان برن داخل یه تخمک چه اتفاقی میفته؟ خانم کیو بگیم؟ کیو بگیم آقای مهندس؟ دوقلو میشن دیگه. آره دوقلو میشن؟ جواب بدید. حتما که تجربه نکنید. آقا اگه دو تا اسپرم بره در یک اووسیت ثانویه چه اتفاقی میفته؟ دو قلو میشن؟ نه. نه کی گفت نه؟ آفرین بچه ها دو قلو نمیشن، اون یاخته تخم تشکیل نمیشه، بهش میگن پلی اسپرمی. پس دو قلو چجوریه؟ دو نوع دو قلو داریم، دو قلوی همسان، همسان دوقلوی ناهمسان. آقا چجوری همسان میشن؟ اینجوری یه اسپرم که رفت توی تخمک حالا اووسیت زیگوت یا تخم تشکیل میشه، این اون توده درونی دو قسمت یا چند قسمت میشه؟ یه سلول تخمه، یه ژنتیکه، ولی دو قسمت میشه. چه اتفاقی میفته؟ یه دو قلو یا حالا سه قلو چند قلو ممکنه ایجاد بشه. این همسان. ناهمسان چی؟ بچه ها گفتم بهتون هر ماه رندوم از یکی از تخمان ها تخمک آزاد میشه. آقا حالا شانسی، البته اینم به شرایط بستگی داره، شانسی این ارسی هم هست. بچه دو قلو زایی یک فرایند یه جورایی ارسیه. مثلا میگن ای ما تو فامیلمون مثلا عمم دو قلو داره، مثلا ممکنه خودم هم دو قلوزا باشم. بله این ممکنه، چون که این سیستم یه مقداری ژنتیکی هم هست، به عواملی بستگی داره که الان توی تک کلاس نمی گنجه. خب چه اتفاقی میفته؟ آقا دو تا تخمک آزاد بشه از این تخمدان و اون یکی تخمدان، نوبت خودشون رو ندونن دو تا یا چند تا آزاد بشه. خب چند تا؟ هر کدومشون هم با اسپرم اتفاقی لقاح داشته باشن، چند تا تخمک با چند، با هر کدوم با یه اسپرم لقاح داشته باشن، دو تا یا چند تا تخم ایجاد میشه.
اینا میشن دو قلو، ولی اینا ناهمسانن چون ژنتیکشون متفاوته. یه اسپرم با یه تخمک، یه اسپرم دیگه با یه تخمک دیگه، اوکی؟ میشه دو قلوی ناهمسان. حالا بچه‌ها سوال کردن، آقای مهندس بچه‌ها از من سوال کردن، آقا چه سوالی؟ گفتن که آقا این دو قلوی همسان ناهمسان چه جوریه، مثلا جفتاشون یکی‌ان، این جفته فرق میکنه با هم. اینا بچه‌ها انواع دو قلوهای همسان، اینجا همسان، در اسلاید بعدی هم ناهمسان. نگاه کنید بچه‌ها، این یک جور، دو جور و سه جور. جور اول، آقا اینا همسانن دیگه، خب دو تا جفت هر کدوم، یعنی هر کدوم یک جفت دارن اندام جفت و هر کدوم تو یک کیسه جنینی جدا تکوین پیدا میکنن. یه جورش هست اینا یک جفت دارن ولی هر کدوم باز در دو تا کیسه جنینی جدا، یعنی دو تا کیسه آمنیون جدا دارن. و مورد آخر یک جفت مشترک و یک کیسه جنینی با هم مشترکن. این موارد پیش اومده، دانشمندان اینا رو دیدن، واسه همین اینجا من براتون آوردم. اما اگه ناهمسان باشه چی؟ ناهمسان فقط یه جوره. آقا ناهمسان چه جوریه؟ این تخم اینجا جایگزین میشه، این تخم هم اینجا جایگزین میشه و هر کدوم یک جفت برای خودشون به صورت مستقل خواهند داشت و یک بند ناف و خود هر کدومشون کیسه آمنیون مجزاد خواهند داشت. اینم یک زنگ تفریح بود براتون بچه ها. آقا میریم سراغ اسلاید بعد. آها، بند ناف. بچه ها ناف شما خب به ناف مادرتون وصل نبوده، حواستون باشه. آقا هر جنینی از نافش خب توسط یک بندی یا تنابی به نام بند ناف وصل میشه به جفت. این جفت، این کجاست؟ این کلن در دیواره رحم مادره. پس جنین، حالا چون میدونی چرا بچه اینو میگم، شاید شما اونجا الان بخندی، ولی از من سوال شده سر کلاس که آقا ما به ناف مادرمون وصل بودیم مثلا در زمان جنین؟ نه خیلی بچه، شما به ناف مادرتون وصل نبودید. شما از طریق نافتون و از طریق یک بندی به نام بند ناف به اندامی به نام جفت متصل بودین. جفت چیه؟ اندامیه که از بافتهای رحم و اون لایه کوریون جنین تشکیل میشه. رابطه خونی مادر و جنین رو از طریق این در از دیدن که تأمین میشه. این مال مواد غذایی اکسیژنی ها که بهتون میگم. آقا جفت این شکلیه، جفت انسان این شکلیه بچه میکم. آها یه کمه دیگه بزرگتر. دیگه مهم نیست. بله بله. نه دیگه، همون جای بلاستوسیس، همون جای بلاستوسیس یا مرحله بلاستولا، همون توده سلولی درونی همون دقیقا جنین رو درست میکنه. حالا اونجا ممکنه از هم جدا بشن، مثلا بشن دو تا سه تا و دو تا سه تا جنین درست بشه که اون میشه همسان. ناهمسان هم که فرق بعضش فرق میکنه کلا، یه اسپرم با یه تخمک، یه اسپرم دیگه هم با یه تخمک دیگه. نصف. آقا این جفت انسان. نگاه کنید بچه ها، این بند ناف، این بند ناف بچه ها، این قضیهش دیدیم بچه ها، این بند ناف، اینم جفت، جفت انسان شکل قرصه، مثل قرص نون. خب جفت قرصی بهش میگن. آقا خب بچه ها بند ناف چی داره؟ سرخ رگ، سیاه رگ داره. آقا بند ناف یه سیاه رگ داره، یه دونه. چرا قرمز کشیدم؟ چون خون روشن توش جریان داره.
دو تا سرخ رگ داره. چرا تیره کشیدم؟ چون خونه تیره جریان داره. بچه ها تعریف سیاه رگ و سرخ رگ چیه؟ یکی به من بگه تعریف درسته سیاه رگ و سرخ رگ. همه تون بگین اصلا. بگید. کی گفت داره خونه تیره است سیاه رگ؟ الان دارم اینجا میکشم. خونه روشن داره. ببخشید داد زدم. آفرین. رگی که خونه به قلب میریزه. حالا نزدیک میکنه به قول شما. دقیقا. سرخ رگ رگیست که خون را از قلب خارج میکند. سیاه رگ رگیست که خون را به قلب برمیگردونه. حالا سرخ رگ سیاه رگ شوشی میدونید که خونشون برعکسه. یعنی خون تیره و روشن توشون برعکس جریان داره. درست برعکس نیست. تعریف سیاه رگ سرخ رگ یکیه. آقا سیاه رگ بند ناف رگیه که خون از بدن جنین میاره بیرون. یعنی خون از قلب. درسته یا نه؟ نه. سیاه رگ بند ناف خون یک رگیه که خون رو به قلب جنین میرسونه. پس سیاه رگه. درست شد؟ سرخ رگ چی؟ سرخ رگ، سرخ رگ بند ناف، سرخ رگ ها، سرخ رگ های بند ناف اون رگ هایی هستن که خون رو از قلب جنین دور میکنن میارن بیرون. اوکی؟ برای همین که فلش های سرخ رگ رو به این سمت کشیده، فلش سیاه رگ رو به سمت خود جنین کشیده. بچه خون تیره یعنی خون کم با اکسیژن کم و حالا کم مواد غذایی کم وارد بند ناف میشه از بدن جنین توسط دو تا سرخ رگ. میاد داخل جفت. خب میاد تو این پرزهای کوریونی. این پرزها بچه ها کجان؟ این پرزا قوطه ورن در خون مادر، اما به دلیل وجود غشاء کوریون هیچ وقت دو تا خون یعنی خون جنین و مادر با هم مخلوط نمیشه. یه غشایی همیشه بینش هست. ولی میدونید که از غشا میتونه مواد چی بشه؟ خون جابجا نمیشه. ولی اکسیژن، کربن دی اکسید، مواد مغذی، قند، دیگه چی؟ بعضی از داروها، بعضی از پادتنها یا آنتیبادیها، نیکوتین، الکل، درست شد؟ اینا میتونن جابجا بشن بین خون مادر و جنین. دقت کنید بچه‌ها اینم رگای رحم هست که خون رو ریختن تو این حوضچه‌های خونی. خب این پرزهای کوریونی توشون مویرگ هست. بعد این سرخ رگا که خون تیره رو رسوندن اینجا خون روشن میشه، تبادل انجام میشه. خون روشن از طریق یه سیاه رگ که خون روشن درش جریان داره به بدن جنین بر میگرده. پس سیاه رگ سرخ رگ برای جنین هست در اصل. اینجا تو بحثیه، توی بحث بند ناف. این از این به همین راحتی. سوال؟ بله اون قشا فقط سدی برای قاطی نشدن و البته اون قشا میتواند البته جلوی بعضی از میکروبار هم بگیره ولی بعضی هم ممکنه منتقل بشن. ولی بله این سد برای اون قضیه است. جان آره یه جاهایی بله بچه ها یه جاهایی تو شکل اینجا میتونه با دیواره رحم ادغام. ولی به هر حال بچه ها خون جنین تو مویرگه ها حواستون باشه خون جنین از اینجا بیرون نمیاد. اوکی؟ این از این دیگه؟ تمامه؟ مرسی بچه مرسی. این سوالی کی پرسید؟ این سوال آخری رو؟ متشکرم بچه همه از همه تون ممنونم. خب میریم سراغ آها بچه این شکل رو براتون گذاشتم. البته این نموداریه یه مقدارم بریم انگلیسیمون رو قوی کنیم. یا آقا شما مگه کنکور زبانم ندارید؟ بالاخره بعد یه سری اصطلاحات هم یاد بگیرید دیگه. همتون اینا ساده است. میاد اون زمان تکوین اندامهای جنین رو اینجا داره نشون میده بهتون. خب آقا
میگذره از هفته دوم، درسته؟ تا هفته دهم جفت چیه بچه ها؟ جفت میخواستم اینو بپرسم ولی گفتم. هفته دوم تا دهم چی میشه؟ جفت داره تشکیل میشه و به بلوغ خودش میرسه، یعنی کامل میشه تا هفته دهم. آقا در انتهای ماه اول، نگاه کنید ماه اول، خب چیه؟ در انتهای ماه اول اندام ها شروع به تشکیل شدن میکنن و قلب ضربان خودش رو شروع میکنه. آقا کدوم دوتا قسمت هستن که اول نمو پیدا میکنن؟ خانم سادات سلیمانی، خانم اللهیاری، خانم خارکشان، امیرعلی اومد؟ امیرعلی ابراهیمی؟ بچه یه لحظه کشت خودشه که من بگه. بله سلام، کیه پس؟ خب خانم بیک یزدی، آها خدافظی که ببخشید خواهیم کام استاد. خب بچه کدوم دو تا اندام اول تشکیل میشن؟ چی هن؟ رگهای خونی نوشتن و روده. اولین اندامایی که نمو پیدا میکنن رگهای خونی و روده هن. بعدش بچه اینجا نگاه کنی یه چیز جالب ببینی، قلب برای این ماه اول بعد ضربانش رو دیگه شروع میکنه، درست شد؟ در انتهای ماه اول گوش ها و چشم، نگاه کنید بچه ها، ماه اول و دوم یه اینا تشکیل شدن تقریبا. دست ها و پاها اینجا ها دیگه تشکیل شدن، گفتیم در انتهای ماه دوم، درسته؟ دیگه اندامای اصلی تشکیل شدن، درسته؟ درسته یا نه؟ اوکی. آقا سیستم جنسی، این اندام های جنسی این چیه؟ ماه پنجم، ماه چهارم، درسته؟ در انتهای سه ماهه اول چی شدن؟ دیگه اندام های جنسی کامل تشکیل شدن، اوکی؟ و جنین شکل خودشو گرفته. این از این. آقا سه ماهه دوم و سوم، چون سه تا سه ماهه داریم دیگه، نه ماه بار داری، سه ماهه دوم و سوم جنین خیلی سریع رشد میکنه، اندام‌ها شروع میکنن عمل کردن، درست شد؟ و حرکات خودشو جنین انجام میده که دیگه بعدش در پایان نه ماه به بارداری به زایمان انشالله منجر. آها دیگه آقا ماه نه شد، درسته؟ آقا ماه نه شده، دردای مادر حالا کم کم شروع میشه با انقباضات رحم. خب بچه ها کتابتون نوشته، حالا اکثرم آوردم که بالاخره طبیعیشم به حداقل ببین، کتابتون نوشته اول سر جنین به سمت پایین فشار وارد میکنه، فشار که وارد کرد کیسه آمنیون پاره میشه، مایع آمنیونی خارج میشه. خارج شدن مایع آمنیونی نشانه چیه؟ زایمانه، نشانه نزدیک بودن زایمانه. پس میتونیم اینجوری نتیجه بگیریم که فرایند زایمان از اینجا به بعد شروع میشه، درست شد؟ فرایند زایمان از کجا شروع میشه؟ از تحریک ماهیچه های صاف رحم، صاف، توسط هورمون اکسیتوسین. اکسیتوسین از کجا ترشح میشد؟ در کجا تولید میشه؟ از کجا ترشح میشه؟ ببینیم میگن دقیقاً اکسیتوسین بچه ها دیواره ماهیچه های رحم رو تحریک میکنه، اینا انقباضاتشون رو شروع میکنن، انقباضات هی سر جنین فشار میاره، ماهیچه ها کشیده میشن. ببینید بچه ها سر جنین به این دهانه رحم فشار وارد میکنه، اکسیتوسین ماهیچه ها کشیده میشن، این کشیدگی اکسیتوسین بیشتری ترشح میکنه، انقباض. پس بنابراین این فیدبک مثبته، هر چقدر که بیشتر فشار وارد میشه بیشتر اکسیتوسین ترشح میشه، بهش میگن فیدبک یا بازخورد مثبت. تا کجا؟ تا اینکه جنین از سر خارج میشه به صورت نرمال، جنین هست از پا خارج بشه. بچه ها جنین در ماهای آخر میچرخه دوستان، به صورت طبیعی باید بچرخه و سر به سمت پایین قرار بگیره برای زایمان طبیعی. خب
سر جنین خارج میشه. اینجا کیسه آب اصلا پاره شده. کیسه آب چیه؟ همین کیسه آمنیونه. همین کیسه آب که میگن آه کیسه آب طرف پاره شد دیگه زایمان نزدیکه. دیگه بعد از این کیسه آب پاره شه دیگه حداکثر دیگه چند دقیقه تا چند ساعت بعد دیگه زایمان انجام میشه. البته دیگه به ساعت نمیرسه احتمالاً. خب بچه‌ها جنین خارج میشه. خب خارج شدن جنین آخر زایمان نیست. دقت کنید، حالا زایمان انجام شده ولی اکسیتوسین ترشح میشه، انقباضات رحم باعث میشه جفت هم از رحم چی بشه؟ از طریق واژن خارج بشه. درست شد؟ اینجا بند ناف رو میبرن. درست شد؟ بعدش جفت خارج میشه که جفت رو میندازن بیرون، دیگه به در نمیخوره. دوستان گرامی، خانم ها و آقایونی که اونجا نشستید و همگیتون ماشاءالله بالغین، بچه ها زایمان طبیعی 100% بهتر از سزارینه. البته بعضی وقتا سزارین بچه ها اجتناب ناپذیره، جنین خیلی بزرگه، آقا چند قلوان، مادر جونش در خطره، ولی در 99% مواقع سزارین برای مادر مناسب نیست. چرا؟ چون میخوان آقا شکم رو پاره کنن، لایه های شکم رو پاره میکنن، لایه های رحم رو پاره میکنن، دوباره باید به هم بدوزن. بیهوشیش دردسر داره، دردای بعدش افتضاحه، پدر طرفو در میاره. ولی زایمان طبیعی دردش یه ساعت دو ساعت، درد نهاییش و زیادش همون چند لحظه است، اما بعدش مادر راحت میشه، بعدش انگار که از یه درد زیاد به یه راحتی رسیده و در ضمن همون لحظه میتونه فرزند شیر بده. بچه ها شیردهی چجوریه؟ آقا نوزاد پستان مادر رو میمکه و قبلا تولید شیر انجام شده توسط هورمون پرولاکتین. مخواهیم فصل بعد؟ خب تولید شیر پرولاکتین، ترشح شیر چی؟ اکسیتوسین. جفتشون هم بازخورد مثبته، یعنی نوزاد که میمکه این اکسیتوسین ترشح، اول پرولاکتین که داره ترشح میشه، شیر داره تولید میشه. همینجوری که نوزاد میمکه هم تولید شیر زیاد میشه، هم ماهیچه‌های صاف غدد شیری و مجاری شیری فشار وارد میکنن و شیر از حالا پستان مادر خارج میشود. این از قضیه زایمان و شیردهی. زایمان تمام شد. بگیم رگای خونی رو تو همون ماه اول تشکیل میشه. درست شد؟ چون اصلا قلب بچه چی؟ بله در انتهای ماه اول ضربان قلب آغاز میشه. همون ماه اول رو میگه، در انتهای ماه اول میگه تو ماه اول نمو رگای خونی و روده انجام میشه. اول اول رگای خونی و روده، اصلا قلب خودش جز رگای خونیه دیگه، در جز اون دستگاه گردش خون دیگه. طبیعتا بله اکسیتوسین بیشتر ترشح میشه. زواید انگشتی همون پرزای کوریونیه. برداری چیه؟ چی شد بین کدومه؟ چون قسم نارنجی این کدوم ها میگی؟ اینو میگی؟ کدوم؟ قسمت نارنجی منظورتون چیه؟ آره آره خب من میگم ببینم زواید بچه ها این زواید انگشتی. اوه یه لحظه بیاریم اینجا. نه میخوام اول بچه ها بگم این زواید، بچه ها این زواید انگشتی، خب این از این تار شده. این من تار شدم. آخ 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 درست شد؟ میخوایم بیام یه لحظه از کارت بیرون بعد. تار شده. پوستش داره کار میکنه، نمیدونم چی پیدا کرده. بین الان وایسی بیرون درست میشه نمیشه؟ آه درست. خب بچه ها این زواید انگشت کی پرسیده؟ چیز پرسید.
خانم بهشتی، این زواید انگشتیه. نمیدونم نارنجی منظورتون چیه. منظورتون اینه کلا؟ آره؟ اینه کلا؟ آره؟ آها، این کلا اون ناحیه‌ای که ناحیه‌ای رو نشون داده که جنین داخل بافت رحم قرار گرفته. چیز خاصی نیست، این بافت رحمه که به اضافه اون زواید کوریونی بس محل جایگزینیه. دیگه؟ یعنی چی به چه مقداره؟ چی بگم؟ مثلا چند پیکومتر بگم بهتون؟ بچه اصلا کتابتون راجع به این قضیه صحبت نکرد. در ماه اول بارداری. جفت تشکیلش بله. هفته دوم تا هفته دهم. میشه ماه اول تا میانه های ماه تقریبا میشه ماه دوم. میانه های ماه دوم. ببین هفته دوم تا هفته دهم چی میشه؟ هفته دوم. یعنی وسط ماه اول هفته دهم میره تو ماه دوم دیگه. هر ماه چیه؟ هر هفته هر ماه چیه؟ 4 هفته است. اینجوری حساب کنید. دیگه؟ که چند گروه میشن؟ ها دیگه این بچه آوردن براتون دیگه. اینجا دیدین دیگه کی بودین سوال پرسید؟ سلام. سلام. آه سلام بگین بچه اسمتون رو بنویسید اینجا. خب خانم یا آقای سلام. سلام علیکم. چند گروه میشن اینجوریه. اگه همسان باشن ها. همسان. اگه ناهمسان کلن جدا هم. جفت و آمنیونشون جداست. اما اگه همسان باشن گاهی وقتا جفتا جداست آمنیون هم جداست. یک. گاهی وقتا جفته یکی آمنیون ها جداست. گاهی وقتا جفته یکی آمنیون هم یکیه. این از این. دیگه؟ خب آقا باید بریم فکر کنم آقای مهندس باید احتمالاً بریم برای جلسه آینده. آره. آره. خب بچه‌ها جلسه بعدی طول نمیست جناب آقای مریم اسپویل کنیم. عکس‌ها چیزی سانسینس کای نکرده دوستان. آره نگاه کنید. بچه‌ها این از کتاب ایکمن آوردم. دوستان این بهش میگن امپلکسوس. آقا یه اسپویلی هم اینجا می‌کنیم دیگه. اینو بهش میگن امپلکسوس. یعنی قورباغه نر هیچ اندام جنسی یعنی پنیسی نیستش که وارد بشه. قورباغه نر قورباغه ماده رو فشار میده، قورباغه نر اسپرماشو خارج میکنه، قورباغه ماده هم تخمکاشو خارج میکنه، تو آب با هم لقاح انجام میدن. ولی هیچ لقاح داخلی در کار نیست که بعدا میگیم راجع به لقاح خارجی و داخلی چی شده؟ تدبیر بفرما. اون پشت آقا میخوان سانسور کنن. ما هیچ میخوایم سانسور نکنیم اینا رو. اون پشت میخوان سانسور انجام بدن. خب این از این. حالا یه دو دقیقه بچه‌ها بعدش راجع به نحوه لقاح صحبت میکنیم که بعداً بعد بگذاری که مسائل جالبی داره. آقا نرمادگی این کرم کبد گوسفند، حالا کرم کبد انسان هم هست و کرم خاکی و بعدش هم مسائلی راجع به اندوخته تخمک و اینها، حفاظت از جنین که جانداران دقای داخلی مطرح هست، انواع پستانداران و تستایی که حالا بعدن انشالله با هم کار خواهیم کرد. خب بچه ها این آخرین جلسه یه. حالا به نحوی اینجوری بود که به صورت مهمان در خدمتون بودیم. خیلی خیلی از تک تکتون که با من این مدت همراه بودین تشکر میکنم و واقعا ممنون. خیلی خوش گذشت، تجربه خیلی عالی بود. امیدوارم بتونیم تجربه رو ادامه بدیم و حالا در جلسه آینده تولید مثل جانوران بعدش هم دیگه ادامه میدیم مباحث 10 و 11 و بعدم دیگه در طول سال مباحث 12 ان شاء الله به صورت ترکیبی مفهومی همینجوری با هم کار میکنیم. سوال و پرسش داریم، کلی فان و کلی خوش میگذره. بنابراین دیگه دست خودتونه، ان شاء الله بتونیم در خدمتتون باشیم. هر چقدرم زودتر تشریف بیارید و حالا پیام بدید و تلفن بزنید و اینها و حالا به هر صورتی ثبت نام انجام بدید زودتر طبیعتا مشمول تخفیف خواهید شد. این نکته هم بهشون بگم که از شروع مدت دیگه کلاس اسکای نیست، یعنی از هفته آینده کلاسات پروفایل خودشونه دیگه، درسته؟ توی سایت. بچه ها از 16 مرداد به بعد یه کلاس ها توی پلتفرم اسکای روم برگزار نمیشه و تو سایت از داخل پروفایل خودتون تو سایت میتونید. آها آره تکنولوژی دیگه، ولی خب خیلی خیلی جالبه، جذابتر میشه اتفاقا، از اسکای روم خیلی بهتره. و خیلی خوش گذشت، در خدمتتون هستیم انشالله با جلسات بعدی. متشکرم بچه‌ها، ممنون. بچه‌ها سوال دارین؟ بچه‌ها سوال دارین؟
آره آره. پس نگاه کنید آدرس، حالا کانال که همون کانال سبقت زیست هم داریم. بذاریم من یه صفحه سفید اینجا زیر آخرین سلاید یه صفحه سفید این؟ آها اینجا زحمت بکشیم. آها این آخرین سلاید اینجا بود. ما اینجا بودیم. آره ما تو زایمان بودیم. آره مرسی مرسی. اینجا براشون بدید. خب بچه ها آدرس حالا کانال تلگرام ادساین سبقت آندرلاین زیست و کانال تلگرام این هم هست. شما جفتش هم میتونید بیاید و مباحث بسیار جالبی اونجا هست و اینستاگرام اینستام هست دیگه. نه اینستا آره این هم اینستاست بچه ها. هم اینستاست هم تلگرام هم اینستاگرام. آره فیلم ها هم که ادساین سبقت دات آندرلاین اینفو دیگه آندرلاین اینفو. بچه ها اینم فیلم ها دو هفته رایگان تلگرام قرار میگیره. بله بقیه سایت. بچه ها خیلی خوشحال شدم دیدمتون، عالی بود، متشکرم و از تک تکتون ممنونم به خاطر این کلاس پرباری که تو این دو هفته با هم داشتیم. التماس دعا. خدا نگهدارشون.